میریم و دفتر دومیش رو میبینیم. دفتر دو رو اول انیبل میکنیم. از اینجا سر انتخاب میکنیم اینترنل نتورک را و برش یک نام میتیم. اما مثلا نیو پی اف سنس نتورک نامش رو گذاشتیم. دیگه تغییرات اینجا نیاز نداریم. میرم اوکی میکنیم. دیگه اینجا کار ما تمام است. میریم استارت میگیم که پروسه اینستالیشن ما شروع شد انشالله. please select virtual optical disk. خب virtual optical disk ما رو بچه قبلا سلکت کردیم. خب باز اینجا تعویض داریم انتخاب میکنیم و استارت میگیم. اینه بزرگتر بسازیم صحیح معلوم شد. پروسه نصب ما کم کم شروع میشه. فایل ها لود میکنه. این قسمت شاید که یک کنیم تا 2 دقیقه زمان در بر بگیره، زیاد وقت را نمیگیره. در این قسمت دیفالت را انتخاب میکنیم. accept these settings انتخاب میکنیم و از اینجا هم easy quick installer انتخاب میکنیم. اینجا هم میرم اوکی میگیم. اینجا گفته که سیستم اینستال میشه بدون کدام که بدون که از شما سوال کنه و پایین گفته که اگر این قسمت اگر بخواین اینستال کنین در هارد دیسکتون هر چی باشه و از بین میره پاک میشه و روی ازو سیستم اینستال میشه. ما تقریبا 10 جی بی هارد دیسک اونجا اضافه کرده بودیم، دیگه چیزی نداریم. پس اوکی میگیم. اگر چیزی نداریم که اون را دست بدیم پس اوکی میگیم. میره منتظر میباشیم تا از این وقت خلاص شیم. اینجا انترفیس ما را چک کرده. لینک استیت ما اپ شده. انترفیس اول ما خب از اینجا چی را انتخاب میکنیم؟ ببخشید استاندارد کرنل انتخاب میکنیم.
اینستالیشن ما تمام شده. اینجا یک ریبوت نیاز داره، یک ریبوت میگیم. ریستارت میکنه سیستم ما. یک ایرور رخ داده، ایره ببینم که چرا ایرور. ما دوباره ایره ری اینستال گفتم به خاطر که ایرور داده بود. و نظرم اینجا کدام پیام دادم و تا متوجه نشدیم. گفت this machine is about to be shut down. After the machine has reached its shutdown state, you may remove the CD from CD-ROM drive tray or press enter to reboot from the HDD. خب در اینجا به خاطر که شت داون کنه باید دوباره ریبوت اگر شوه از روی هارد دیسک باید ریبوت شوه، نه از روی سی دی که داریم. پس باید سی دی را ریموف کنیم. ما از این گزینه میتونیم که بیاییم ایره انچک بگویم، درست است؟ اگر انچک نگوییم سیستم خودش چی میکنه؟ مستقیم پس دوباره از همون گزینه اینستالیشن پس وارد میشه، یعنی پس دوباره نصب میکنه برنامه را و ما ایره نمیخوایم که پس دوباره چه شوه؟ نصب شوه. پس ایره ریبوت میگیم. ایره ریبوت را انتخاب میکنیم و از قسمت هم میریم دیوایس و اپتیکال دیسک ما را مزید چی میکنیم؟ ریموف میکنیم. سرش کلیک میکنیم، ریموف میشه. میبینیم که این بار اگر ایرور نده که خیلی خوب میشه. اگرچه خب هرچی نباشه ما روی ورچوال کار میکنیم و این هم یک اوپن سورس سافتویر است. بعض وقتا روی ورچوال امکانیه که ایرور پیش بیایه میشه. ببینیم که سیستم ما پس ریبوت کرد. کدام مشکل اگر خونه تا که مشکل محال است. در ویندوز هم وقتی که ویندوز نصب میکنین سی دی اگر باشه و بوت مینی تونم قسمت ست شده باشه که از روی سی دی بوت کنه، ویندوز اگر نصب هم شود دوباره وقتی که ریستارت میکنین باز هم همون گزینه بوت فرام سی دی میایه. پس باید از بوت منیو برین و همون گزینه بوت فرام سی دی را تغییر بدن و یا سی دی تان را بکشن. خب فعلا سیستم آماده شد، مشکلی رخ نداد. پس همون ایرور که بوده، ایرور از قسمتی بوده که ما سی دی را یا ایمیج را چی کردیم؟ انماونت نگفتیم از خود برنامه. خب ما وان انترفیس داریم، واید نتورک انترفیس داریم که EM0 است و یک آی پی گرفته از طریق DHCP، یعنی آی پی گرفته از ما فعلا کامپیوتر ما چون اینترنت از موبایل میگیرم، یک آی پی از او گرفته که از رنج 192.168.43.9 است. از رنج 43 است نتورک ما. و لوکال ایریا نتورک ما که است انترفیس EM1 است و یک آی پی استاتیک به اینجا داده شده 192.168.1.1 یک آی پی استاتیک برای ما چی شده؟ داده شده. ما میتونیم که حتی انترفیس های ما هم تغییر بدیم و این هم تغییر بدیم. در محیط که ما کامپیوتر داشتیم، در کامپیوتر نصب کرده باشیم و یا خود فایروال را داشته باشیم،
اگر ما رو تغییر بدیم فقط با چی میکنیم کیبل ها رو میگیریم مثلا کیبل که تا ام یک در لان وصل بود مثلا ایره ما اگر وان انتخاب کنیم ایره لان کیبل ها رو چی میکنیم جاش تغییر بدیم در این جگه ما ایره تغییر بدیم ما مجبور هستیم بریم در خود کانفیگریشن امو ستینگ خود پی اف سنس ما امو ادابتر یک و دو رو که ما داده بودیم پس یک بجای دو بریم دو رو بجای یک باید تنظیم کنیم خب یک کاری که ما میخوایم بکنیم اولی که وان اینترفیس ما چون به قسم دی سی پی برای ما داده شده ما رنج را میفهمیم که 192.168 نتورک 43 است پس نتورک 43 پیش ما هست فقط این آی پی ما 1 2 3 4 5 تغییر میخوره ما ببینیم که در کامپیوتر ما کدام آی پی فعلا است در کامپیوتر ما فعلا 25 است 43 25 است پس میشه که در یک آی پی دیگه ست کنیم و یا نو هم کفایت میکنه خب آی پی هرچی ست کنیم یا نکنیم مهم نیست مهمی است که این دی سی پی را باید استاتیک ست کنیم به خاطر که نمیخوایم که وان سایت ما همیشه هر بار هم تغییر بخوره پس ما میشه که اینجا چی کنیم به خاطر چیز کردن ست کردن از او خب اینجا چند گزینه داریم اولی که اگر من اینجا صفر انتخاب کنم لاگ اوت SSH اونلی این لاگ اوت میکنه اگر SSH وصل باشین اولش چیز آسان اینترفیس این اینترفیس ها رو میشه که یک دیگه تغییر بدیم از این طریق از این میشه دوم ست اینترفیس آی پی ادرس هر اینترفیس که تغییر دادن آی پی ادرس اگر تغییر بدن از این استفاده میکنین ریست وب کانفیگریتور پاسورد صفحه وب اکسسش که است بعداً براتون نشان میدم پاسورد از تغییر داده میتونین ریست فکتوری دیفالت بس تنظیمات اصلیش هم تغییر داره میتونین اینجا یعنی کلا به تنظیمات اصلیش تغییر میتن سیستم را ریبوت کرده میتونین شت داون کرده میتونین پینگ کرده میتونین یگان هاست دیگه به خاطر چک کردن شل چک کرده میتونین و بعضی چیزای دیگه داره که استفاده میکنیم ما فعلا میخوایم که اینی را از دی سی پی بکشم و استاتیک آی پی بدم از همین رنج پس ما باید چه کنم گزینه دوم انتخاب میکنم ست اینترفیس آی پی ادرس است از میرم دور انتخاب میکنم انتر میگم اینجا برای ما سوال میکنه که کدام آپشن enter the number of interfaces you wish to configure کدامش کانفیگر میکنیم ما اولش کانفیگر میکنم وان پس یک میزنم در اینجا گفته کانفیگر IPv4 address one interface via DHCP میخوایم با توسط DHCP کانفیگر شد ما میگیم نه چون قبلا DHCP بود ما میخوایم DHCP را تغییر بدیم میرم میگیم no enter the new one IP address پس اینجا یک IP address از پیش خود ما میتیم از همون رنج 192.168.43. مثلا ایره میتیم چی؟ ده یا ذره راحت تر شد برای ما اینجا هم چیش هم میتیم enter the one IP address subnet هم میتیم معلوم دار که کلاسی هست ما میره 24 میگیریم پس اینجا چی میکنیم one در این قسمت گیتوی رو مشخص میکنیم 192.168 1.1 است نه یعنی ما بازم چک میکنم از خود ما از نتورک ما چی است دو است 43.1 not 1.1 نتورک ما 43 است دات یک دقیقه 43.1 چی است گیتوی ماست configure IPv6 نه IPv6 ما کار نداریم پس n میزنیم من بخاطر نو enter new one IPv6 address نه کار نداریم پس فقط یک انتر میکنیم اینجا گفته do you want to revert to HTTP as the web configurator protocol ایرم نیاز نداریم نو میگیم و منتظر میباشیم تا سیستم ما پس انتر میکنیم تا کانتینیو کنه بله اینجا میبینیم که وان آی پی ادرس ما یا واید ایریا نتورک آی پی ادرس ما چی شد 192.168.43 شد میم لوکال ایریا نتورک ما را تغییر میتیم به این شکل نمیمانیم گرچه به این شکل هم مشکل نداره خوب به یک تغییر میتیم بهتر است که فهمیده شود بازم کلیک میکنیم چی را دوره به خاطر ست اینترفیس آی پی ادرس در اینجا چی میکنیم
گزینه دور انتخاب میکنیم به خاطر لان. اینجا گفته که enter new LAN IPv4 address، میگم مثلا 92.168 local area network ما را 50 میگیریم، درست است؟ 50.1 آدرس هم میگیریم و 24 سابنت ماسکش هم میدیم. خب چون لوکال ایریا نتورک هستی ای از خود گیتوی نداره، در این گیتوی نیاز نیست، خود چون به خاطر گیتوی تنها در وان واید ایریا نتورک در اون طرف ست میکنیم، در این طرف ست نمیکنیم. ایرا انتر میگیم، IPv6 هم کار نداره، میرم انتر میگیم. خب اینجا گفته do you want to enable the DHCP server on LAN. ما گفتیم قبلا که ما در طرف LAN ساید یک DHCP سرور کار داریم که برای کلاینت ما چی میده؟ IP میده. او را میتونیم از اینجا هم ست کنیم و همچنان میتونیم از خود pfSense وقتی که او را باز میکنیم با استفاده از IP آدرسش از pfSense هم استفاده کرد، در اونجا هم میتونیم. خب پس در اینجا ست میکنیم، کار ما آسان‌تر شود، اونجا هم باز براتون نشان میدیم. یعنی چه میگیم؟ yes وای میتیم yes انتر میگیم. خب رنج IP آدرس هم میگه مشخص کو، مثلا 92.168 دات. خب امی 50 میگیم، میگیم از 100 شروع کو، درست است؟ در خود امی نتورک که لوکال ایریا تان است از امی نتورک میگیریم، نتورک 50 از 100 شروع میگیم 192.168 نقطه 50 نقطه تا 150، درست است؟ 120 چون قاعدت کلاینت نداریم، از 100 تا 120 بر ما چی بیده؟ IP بیده. ایرم اوکی میگیم. do you want revert HTTP؟ نه ایرم کار نداریم، نو میگیم. بله پس IP که اینجا ست شد، ما میتونیم که با استفاده از IP خود چیز را دسترسی داشته باشیم، خود pfSense ما را دسترسی داشته باشیم که برای سر 92.168.50.1 می باشن. ایران انتر میگم کنتینیو. خب IP های ما فعلا ست شد اینجا، IP لوکال ایریا نتورک و IP واید ایریا نتورک ما ست شد. به خاطر تست کردن میم یک چک میکنیم، پینگ میکنیم، هفته انتخاب میکنیم برای پینگ کردن. مثلا میبینیم که ما کانکتیویتی داریم نداریم، یک پینگ میگیم www.google.com. اگر پینگ کنیم برای ما جواب میده یا نمیده؟ میبینیم که برای ما جواب میده، پس ما کانکتیویتی داریم. اگر ما خود 92.168.50.1 لوکال ایریا نتورک ما را پینگ کنیم، دی هم کانکتیویتی داریم. اگر ما کامپیوتر خود ما پینگ کنم که در طرف واید ایریا نتورک قرار داره، 92.168.43.25 بود IP آدرس کامپیوتر ما. پینگ شده ما خب مستقیم پینگ نشان نداد. خب یعنی که ما کانکتیویتی وقتی که ما گوگل پینگ کردن است، یعنی ما طرف وان ساید یا واید ایریا نتورک چه داریم؟ کانکتیویتی داریم. خب اینا به خاطری که ما بتونیم چیز ست کنیم، ما بخوایم که pfSense دسترسی داشته باشیم، باید از کدام IP استفاده کنیم؟ از LAN IP استفاده کنیم و 92.168.50.1 این اینترفیسی است که توسط از ما میتونیم pfSense ما را چه کنیم؟ اکسس داشته باشیم. به خاطر که pfSense اکسس داشته باشیم ما به یک کلاینت نیاز داریم. ما خب این در حالت رنینگ می باشه، ما قبلا یک ویندوز اینجا نصب دارم، ویندوز نصب کردم یک کلاینت، یعنی این کلاینت ما در داخل از جمله سیستم هایی است که در اینترنال نتورک یا در لان قرار داره. اینجا ما قسمی که اینجا گفته بودیم ما چی کردیم؟ ما pfSense ما را ست کردیم، IP که از طرف وان ساید برای ما داده میشد با قسم DCP او را استاتیک دادیم، درست است؟ و IP که طرف لان لوکال ایریا نتورک داده میشد او را میجا ست کردیم و در یک DCP هم فال کردیم که
کلاینت های مرا چه کنه آی پی بده. این حالا ما یک کلاینت دارم و این کلاینت ما چه میکنم میایم دی لوکال ایریا نتورک وصل میکنم تا چه کنه از این لوکال ایریا نتورک آی پی مستقیم بگیره و ما بتونم که از طریق ازی ما بتونم پی اف سنس میکنم جناس باسی را چه کنم اکسس کنم. خب ما اینجا یک ویندوز دارم، ببینید که سیستم ویندوز است، ویندوز 10 نصب کردیم، 4 جی بی رم، 2 کور پروسسور اینجا اضافه کردیم دهی دیگه. مشخصات دیگه که اینجا داریم است این را میایم ستینگش را چک کنم. من اینجا یک ستینگش اگرچه قبلا انجام داده بودم، فقط کاری که انجام میدین این است که خب ویندوز که نصب کردن مشکل نداره و نمو مثل دفق مثل ویندوز که عادی نصب میکنین اما چه انتخاب میکنین، تنظیمات از اجرا میکنین و ویندوز نصب میکنین. ما در بخش از نتورک فقط چه کردم آداپتر که وقتی ما چک میکنیم اینجا انیبل میکنیم از این قسمت میریم هم نتورک خود انتخاب میکنیم. ما یک نتورک نو کریت کرده بودم، نه نوشته بود نامش چی بود، نیو پی اف سنس نتورک. ما او رو انتخاب میکنم که امی کلاینت ما که است، امی کلاینت ما یک بخشی از امی اینترنل نتورک و یا بخشی از لوکال نتورک ما شوه، یعنی دو نتورک وصل کنیم. یعنی مثل شما کیبل لوکال ایریا نتورک تان بگیرین در کامپیوتر تان وصل کنین ای به این معنا میده. این را موقع میگیم. خب میایم کامپیوتر ما روشن میکنیم کلاینت ما را. خب ما ایمیج ازی جدا نکرده بودم به او خاطر ویندوز ما اینجا پرسان میکنه که باید چیز لود شود. خب ویدیو ما خیلی دراز شد و چه میکنم ادامه شد در ویدیو دیگه انشاءالله که براتون نشان میدم. و السلام.